درود، خیلی خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از پارت لیست فرایند WAM. توی این قسمت میخوایم یه سری مواردی مثل اون دستورالعمل‌های کلی رو توی این فرایند بررسی کنیم، بعد ببینیم که چجوری داخل نرم افزارهای اسلایسر یا گرفتن خروجی جی کد برای راه اندازی دستگاه و ساخت یه مدل 3 بعدی رو با هم یه سری توضیحات بدیم و بررسی کنیم، ببینیم که به چه صورت. در حالت کلی اگه بخوایم WAM رو معرفی کنیم، WAM مخفف کلمه Wire Arc Additive Manufacturing است که به اصطلاح فارسیش میشه ساخت افزایشی به وسیله قوس و وایر. خب که یکی از شاخه‌های جوشکاری کانتینیوس هست که خب چند سالیه توی زمینه‌های مختلف صنعتی کاربردهای خیلی زیادی داره. برای مثال بخوایم به کاربردش نگاهی کنیم، حالا داخل مواردی که هسته، برای مثال سرسیلندهایی که خب یه سری اشکال مختلف داره، یه سری پارامترهای مختلف باید داشته باشه. برای مثال داخل حالا بعضی از شرکت‌ها و برندهایی که ماشین‌های فرمول 1 تولید میکنن، سیلندری که برای این نوع ماشین استفاده میشه باید از لحاظ وزن خیلی این موضوع حائز اهمیتی براشون. نکته که هسته، تفاوتی که داره اینه که خب سرسیلندرهای عادی به وسیله خب ریختگری ساخته میشه، ولی خب توی این پروسه شما بر حسب اون مدل کدی که دارید و اون اشکال هندسی و متفاوتی که وجود داره میایید یه سرسیلندر طراحی میکنید، آنالیز میکنید کدتون رو و اون قسمت هایی که نیاز نیست، عملا باربری نداره یا هیچ تنشی وارد نمیشه، قسمت ها رو حذف میشه داخل مدل 3 بعدی به اصطلاح. بعد حالا بخوایم یه توضیح خاص بدیم، اینی که خب سیلندری جداره سیلندر مخصوصی که ساخته میشه به اصطلاح یه شل، یه پوسته داره و یه سری محفظه ها که مال قسمت های حالا پیستونه و اون محفظه ها یه ضخامت مشخص داره، خود دیواره سیلندر یه ضخامت مشخص داره و فضای خالی بین اینا وجود داره. و نکته که هسته اینه که این فضای خالی رو با حالا سازهای هندسی شبیه به خرپایی شکل و حالا میتونه منتظم باشه غیر منتظم باشه به دیواره حالا اون شل سیلندر متصل میشه و خب یه سری نقاط و اتصالات قسمت‌های تعبیه میشه که بعد امکان فیکس کردن این سیلندر یا اون قطعه برای استفاده وجود داشته باشه. نکته که هسته اینه که این فرایند یه خورده متفاوته با اون پیش زمینه و کل فرایندهای پرینت 3 بعدی. چیزی که اتفاق میفته توی به اصطلاح ریالیتیو یا همون حالت واقعی بخوایم در نظر بگیریم، اینه که شما داخل پرینت‌های 3 بعدی پلیمری اون سیالیتی و گرانروی ماده‌تون خیلی کمه و عملا حالت ماده‌تون یه حالت خمیری شکله و خب کنترل روی این فاز ماده خب خیلی ساده تر نسبت به یک فاز مایعی مثل مذاب. و شما زمانی که خب دارید یه مدل رو با این روش حالا مدل سازی میکنید و پرینت میشه، عملا موضوعی که هسته شما مذاب دارید که مذاب یه حالت مایع است و
یه گرانروی داره که خب خیلی سخت میشه اونو کنترل کرد و خب بعضی جا خیلی پارامترها تأثیر گذاره که خب میخوایم یه بررسی جزئی داشته باشیم که ببینیم حالا چجوری طراحیمون رو انجام بدیم، چی کار کنیم که این پارامترها چیا هستن و به چی وابستن و ببینیم که خب توی بحث طراحیمون هم چه نکاتی رو باید رعایت کنیم. از نکات دیگه که بخوام حالا صحبت کنم در رابطه با این موضوع، بهتره که دستگاه هایی که حالا ساخته میشه خب از 3 محور درجه آزادی شروع میشه تا 6 محور. نکته که اینجا تفاوتی که ایجاد میکنه اینه که داخل دستگاه های 3 محور تقریبا اکثر قطعات رو میشه زد. یه سری قطعات خیلی پیچیده است و خب مشخصا امکان ساخت وجود داره، ولی اون کیفیت و اون تولرانسی که شما باید در نظر بگیرید برای این فرایند یه خورده متفاوته. نکته هم که هسته اینه که کلا این فرایند اگر که قراره یک جای استفاده بشه اون قطعه نهایی که خب باید یه تولرانس مشخص داشته باشه و بعضی قسمت ها حساسه، حتما نیاز به یک فرایند پس پردازش داره مثل فرآیندهای فریزکاری، ماشینکاری و سایر فرآیندهای دیگه. نکته که هسته پیشنهاد میشه که این دستگاه، این نوع دستگاه بره به سمت 5 محور و 6 محور یا حداقل برای حالا مواردی که مثلا شما بیشتر قطعات دوار استفاده میکنید یا مثلا قراره که مدل سازی بشه مثل ماردون، مثل حالا پیچایی که شبیه به پیچ ارشمیدس هست، لوله ها و حالا چه پایپینگ ها چه لوله های دیگه و اشکالی که مقاطع دایره شکل دارن، بهتره که خب حداقل از محورهای یه محور روتوری داخلش استفاده بشه که حداقل 4 محور میشه و حالا مزیتایی هم داره این توی بحث ورقکاری اگه بخوایم بهش بپردازیم. برای مثال حالا اگه شما یه ورق این شکلی با این حالا ظاهر نیاز داشته باشید، بحث حالا ضخامتی که مثلا شما در نظر بگیرید بین 8 تا 12 میل تو این بازه، اگه شما یه ورق رو بخواید به این شکل خمکاری کنید، یه فرایند خیلی سخت و دشوار باید ورق طی کنه که خب چون شکلی پیدا کنه، یا عملا باید اینو حالا فریزکاری کنید که خب هزینه خیلی زیادی میبره و خب متریال استفاده شده یا اون متریال خامی که داریم مثلا گرین متریالتون خیلی هزینهش بالاست و خب پرتی که در نهایت باقی میمونه از کار زیاده. نکته هم هست اگر بحث ورقکاری بخواد صورت بگیره که حالا از بحث دید متالورژی و حالا مواد مهندسی بخوایم بهش نگاه کنیم، ریز ساختار مواد، ممکنه خب یه سری نواقص و عیوب داخل حالا بحث فورمینگ های شدید به وجود بیاد که خب جا یه بحث مفصلی که نمیخوایم راجبش صحبت کنیم و این فرآیند میتونه کمک کنه که شما یه مدل رو نزدیکترین حالت ممکن به فرم نهاییتون رو مدل سازی کنید و در نهایت با یه فرآیند پس پردازش و اون قطعه‌ای که میخواید مدل سازی کنید. خب حالا نگاهی داشته باشیم به بحث طراحی و اون الزامات و نکاتی که باید داخل حالا مدل رعایت کنید، ببینیم به چه صورت. علاوه بر این شما میتونید مدلتون رو داخل نرم افزارهایی که نرم افزارهای شبیه سازی CAD
مثل کاتیا، نرم افزارهای داسال سیستم، شیپ آن، اینورتر و حالا کاتیا سالیدورکس. خیلی نرم افزارهای زیادی هست که میتونید ازشون استفاده کنید برای مدل سازی. تنها چیزی که حائز اهمیته یه نرم افزار مکمل هست اینجا به نام نرم افزار عملا معروف به اسلایسرها که شما خروجی حالا کدو به نرم افزار میدید و نرم افزار یک خروجی جی کد مختصات بهتون میده که خب زبان دستگاهه. و اینجا نکته که هست اینه که شما حتما باید خروجی که از نرم افزار کدتون میگیرید حتما خروجی با ساختار مش باشه و مثل حالا STL، AMF، IGS تقریبا یه سری سورفیس ها میده بهتون. بعد موارد دیگه که حالا فرمت های دیگه هست مثل آبجکت و حالا خروجی های دیگه که فقط لازمه به صورت مش باشن. خب در اینجا یه مدل ما قبل طراحی کردیم. یه نکته دیگه هم که وجود داره اینه که قبل از تمام اینا شما باید یه سری اون دستگاهی رو که دارید کالیبر کنید. حالا الان راجع به صحبت میکنیم ببینیم به چه صورت. در حالت کلی شما اینجا اون مساحت کاری دستگاه رو میبینید که خب در این قسمت مبدأ مختصاته که دقیقا اون هد دستگاهی که زمانی که شما دستگاه رو هوم میکنید به اصطلاح نقاط 0 و 0 و 0 مشخص میشه توی یه نقطه دستگاه قرار میگیره که دقیقا این همون نقطه پارک نازل هست عملا اون هد دستگاهه. و اینکه شما زمانی که قطعه رو ایمپورت میکنید من حالا اکثر مواقع تقریبا جوری این مدل داخل محیط دستگاه به عملا صفحه کار دستگاه قرار میدم که بتونم بهترین ویو رو موقع پرینت ازش بگیرم و این کار مثلا باعث میشه که جزئیات رو شما بهتر ببینید. مثلا شما میتونید که مدل رو مثلا از این ور قرار بدید ولی خب من اون فضای حالا اون ویو دستگاه، اون محفظه‌ای که قابل مشاهده دستگاه هست، اون محیط کار دستگاه، اون قسمت ورودی دستگاه، این قسمت جلو دستگاه هست و خب عملا اون دیوارهای وجه‌های مختلف دیگه بسته است و تنها ویو این قسمت. پس من سعی میکنم معمولا قطعه رو حالا با ابعاد مختلف زمانی باشه جوری داخل صفحه داخل نرم افزار قرارش میدم که بیشترین ویو رو داشته باشه. خب قبل از تمام این موارد شما لازمه که یه سری تنظیمات رو بسته به نوع وایر و قطر وایرتون حالا مشخص کنید. شما میاید زمانی که مثلا برای مدل سازی یک وایر پیشنهاد میشه که یه وایر با قطر ثابت استفاده کنید. مثلا اگه قراره که مدل سازی رو مثلا یه سری قطعات رو با این دستگاه زده بشه شما بهترین وایر رو به ایدئال ترین عملا قطری که مناسب اون قطعه هست انتخاب کنید و یک قطر عملا ایدئال داشته باشید که برای اون قطعه مناسبه. برای مثال ما مثلا وایرها هم خب از قطر 8 هست تا 1.6 میلیمتر که خب جنس های مختلفی هست، برندهای مختلفی هست که میتونید ازش استفاده کنید. نکته که هسته ما به صورت پیشفرض از وایر حالا توضیحاتمون رو بر مبنای وایر 8 در نظر بگیرید که استفاده میکنید. موضوعی که هسته قبل تمام این موارد شما
وقتی وایر 8 رو وارد دستگاه میکنید نیازی که یه سری کالیبر انجام بدید. از طرفی هم که وقتی خب ما مدل سازی میکنیم به نحویه که خب اون مواد اولیه ما به صورت مذاب در میاد و خب یه تولرانس خیلی بالایی رو داره برای کنترل اون سیالیتش. باید یه سری موارد رو رعایت کنیم. قبل از تمام اینا ما میایم اینجا مثلا داخل یه مدل کد داریم که خب یه ضخامت مشخص داره. اینجا این دیواره ضخامتش حالا مهم نیست که ابعاد ارتفاع یا طولش چقدر باشه، این ضخامت یا تیکنس اینه که داره هولوش 8 دهمه و دقیقا اندازه قطر وایره و یک حالا اینجا به اصطلاح جوشکاری یک پاس جوشکاری. اینجا اگه من اسلایس کنم اینو پریویو بگیرم براتون میبینید که دقیقا یک لاین از حالا اون مسیر مدل سازیه زمانی که دستگاه طی میکنه. شما ابتدا میایید با مثلا تنظیمات پیشفرض برای وایر 8 و یه مدل کد به شکل همین یه جداره 8 آماده میکنید و پرینت میکنید اینو و روی این مدل شما سرعت وایر، آمپراژ، ولتاژ و سرعت خود دستگاه رو تنظیم میکنید که حالا نزدیکترین حالت به این مقدار باشه. یعنی مثلا اگه شما اینجا 8 دهمو دارید در حالت ریل بعد از پرینت با مثلا ایدئال ترین تنظیمات شما احتمالاً بین برای وایر 8 دهم با یه تولرانس 2 دهم الی مثلا 4 دهم دست پیدا کنید. یعنی مثلا امکان داره که این 8 دهم وقتی که شما اندازه گیری میکنید بعد از پرینت این دیواره رو بین 1 تا 1 و حالا 2 دهم 4 دهم بسته به نوع برند و حالا اون جنس وایرتون متفاوت خواهد. و بعد از این موضوع شما یه تولرانس ابعادی مشخص دارید برای وایر به اصطلاح استینلس استیل 8 دهم. شما این تولرانس ابعادی رو داخل طراحیتون حتما باید ببینید که توی فرآیند پس پردازش و حالا فرآیندهای دیگه یا اون بحث موقع استفاده کردن از اون قطعه به مشکل بر نخورید. و نکته دیگه که وجود داره اینه که بحث فرآیندهای پس پردازش زمانی به وجود میاد برای فرآیندهای ماشینکاری شما نیاز دارید که خب زمانی که حالا اگه که با یک اپراتور یا مشاور فرستکاری صحبت کنید به شما میگی که برای فرستکاری شما نیاز دارید که از حالا برای فرستکاری یا عملا تراشکاری یک ضخامت مشخص اضافه تر باید داخل مدل حفظ بشه که زمان تراشکاری اون ابعاد مورد نظری که میخواین به دست بیاد و این تولرانس به اضافه اون مقدار حالا لازم برای تراشکاری باید داخل مدل کدتون دیده بشه. برای مثال اگه که این دیواره 7 میلیمتر باشه، این دیواره اگه 7 میلیمتر باشه و بعد از پرینت نتیجه نهایی این دیواره 7 میلیمتر ضخامت اولیه داخل مدل کدمون بوده ولی خب نتیجه نهایی مثلا عددی بین مثلا 7.5 تا 7.6 یا 7.8 میفته که باز اونم بسته به پارامترهایی که داخل خود این نرم افزار تنظیم میکنید بسیار تاثیرگذاره روی خروجی که به شما میده که در ادامه توی قسمت‌های بعد انشالله روی باقی موارد صحبت میکنیم، گزینه‌ها فیلدهایی که هسته و خب این چیزایی که باید رعایت بشه باز داخل عملا اون ستینگ نرم افزار مکمل یا همون اسلایسر. خب گفتیم که خب برای فرستکاری ضخامت مشخص باید اضافه تر بگیریم. یعنی اگر شما اینو 7 میلیمتر
توی داخل مدل کد دارید و در نهایت بعد از مدل سازی با دستگاه یک تولرانس بین 0.4 تا 5 تا 6 میلیمتر به شما میده. مثلا ضخامت نهاییتون میشه 7.6 7.5 میلیمتر و خب یه ضخامت اضافه تر هم برای ماشینکاری نیاز دارید که اون ضخامته با این ضخامت تولرانس با هم جمع میشن. یعنی مثلا به این صورتی که مثلا شما 1 میل برای تراشکاری از هر سمت نیاز دارید. اون عددی که دستگاه به شما میده 7.5، یعنی شما نیم میل دیگه باید داخل مدل کدتون اضافه تر بگیرید که موقع مدل سازی اون نیم میل داخل قطعه اعمال بشه و بعد داخل بحث تراشکاری امکان تراشکاری برای این قطعه وجود داشته باشه که دقیقاً اون ابعادی که مد نظر هست به وجود بیاد. نکته‌ای که هسته اینه که توی بحث حالا جزئیات کار بیشتر این فرایند یه فرایند بخوایم خیلی عامیانه حالا اسم ببریم ازش، فرایند کلی سازی عملا و یک مدل خیلی کلی رو به شما میده که جزئیات پایینی رو داره و برای مثال شما وقتی که مدل خیلی با جزئیات دارید بهتری که اون جزئیات رو به صورت حالا ضخامت مشخص اضافه تر بگیرید که بعد داخل حالا بحثای پس پردازش اونا رو اعمال کنید و حالا اونا بتونید به اون مدل نهایی برسید. و منظور از جزئیات مثلا حالا جزئیات با مثلا 1-2 میلیمتر با مثلا ابعاد هندسی مثلا 3 میلیمتر ایناست، ولی خب یه سری چنفرها مثلا اینجا اگه در نظر بگیرید مثلا این چنفر هولوش اگه اشتباه نکنم 20 میلیمتره با زاویه 45 درجه که خب عملا این یه سری این مقادیر این اندازه‌ای رو حالا راحت داخل این فرآیند به دست میاد و خب یه سری چنفرهای بعضا داخل بعضی از قطعات هست که خب مثلا چنفر 1 میلیمتر هست، 2 میلیمتر هست، 3 میلیمتر هست. اینا داخل قطعه نهایی خب خیلی به اون صورتی که مثلا باید باشه دیده نمیشه عملا و شما نیاز دارید که اینا رو حتما یه ضخامت مشخص اضافه تر بگیرید و بعد ماشین کاری کنید. و نکته ای هم که هسته موقع حالا اسلایس داخل گزینه ها بعد بهش میپردازیم. شما زمانی که مدل سازی رو شروع میکنید تمام این پارامترها این نحوه حرکت نازل قابل برنامه ریزی است و خب اینجا حالا بخوایم یه سری پارامترها و حالا اشکال رو با هم بررسی کنیم. این قسمت های حالا سبز رنگ که شما مشاهده میکنید به اصطلاح بهشون میگن اینر وال و قسمت های قرمز که بهشون میگن آوتر وال که به اصطلاح میشه دیوارهای خارجی، دیوارهای داخلی. و چیزی هم که وجود داره این از پیشفرض حالا داخل ذهنیتی که وجود داره دیوارهای خارجی و دیوارهای داخلی کلن به اون ضخامتی که مثلا شما یه ضخامت مشخص دارید، مثلا 7 میلیمتر اینجا ضخامت دارید، این وال همیشه میشه اون فضا و حالا اون کروای دیواره‌ای که بین دو سطح خروجی مدل هست و شما ببینید که مثلا حالا این نکته رو گفتم که بعضا اگه شما مثلا اون پیشفرض ذهنیتون باشه که این دیواره خارجی هست پس این دیواره داخلی مدل هست که این اشتباهه. هر دو سمت میشه دیوارهای خارجی مدل
و دیوارهای داخلی کاملا محصور شده بین دو دیواره خارجی هستند. این از این نکته‌ای که راجبش داشتیم بحث میکردیم اینه که کنترل بحث حرکتی نازل هست و اون فیدر عملا اینه که ببینید شما این تعداد رفت و آمد نازل و مذابریزی روی هر لاین رو باید دقیق بر اساس قطر وایرتون حالا داخل نرم افزار وارد کنیم که در قسمت‌های بعد حالا بهش میپردازیم. نکته‌ای که هسته اینجا ببینید چون زمانی که شما مخصوصا در لایه‌های اولیه مذاب روی سطح میشینه عملا چون مقطعیه که هم خب اختلاف حرارت وجود داره، هم این که سطحیه که خب پهنه و حرکت مذاب روش خیلی ساده است و راحت عملا اون گران رویه به راحتی اتفاق میفته و اون لایه اولیه یه لایه پهنی به وجود میاد و شما باید اینو در نظر بگیرید که شما هیچ موقع نباید حرکت نازل جوری باشه که این دیواره ها روی همدیگه، یعنی خیلی با فضای چسبیده به همدیگه ریخته بشه که خب باعث میشه که مدل لایه ها روی همدیگه انباشته بشه و خب اون ضخامتی که باید مثلا به اصطلاح لایر های بهش میگن، اون ضخامتی که اون لایه اول یا لایه مثلا انوم باید داشته باشه دیگه نداره. مثلا اگه لایه قراره که قطرش ارتفاعش بر فرض مثال 8 دهم باشه یا مثلا 1 میلیمتر اون ارتفاع لایه باشه، دیگه اون 1 میلیمتر نیست، یا کمتره یا بیشتره که بسته به اون فاصله و تعداد دیوارهایی که شما داخل برای مدل در نظر میگیرید وابسته است. برای مثال اگه شما به شکل دقت کنید میبینید که اینجا یه دیواره اینجا شکل میگیره، دیواره بعدی خیلی چسبیده است، دیوارهای بعدی بسیار نزدیک به هم و این موضوع دقیقاً انباشته شدن مذاب روی همدیگر رو به وجود میاره که خب اون تلرانس ابعادی رو خیلی بیشتر میکنه. اینا رو باید دقت کرد داخل این تنظیمات. و در انتها نکته‌ای که وجود داره بحث کولینگه. یعنی شما دقت کنید وقتی که خب دستگاه از این نقطه اولین کرو که شروع میکنه میاد تا انتها، بعد برمیگرده این نقطه، بعد گاهن یه سری تنظیمات وجود داره که از همینجا یه مقدار به اندازه همون لاین بعدی، کرو بعدی جابجا میشه، کنار اون لاین دوباره از سر میگیره اون مسیر رو و حالا متریال رو به اصطلاح رسوب میده. و یه سری تنظیمات وجود داره که مثلا به صورت رندوم این اتفاق بیفته، یعنی اگر که از اینجا از این حالا پوینت شروع کرد، پوینت مبدأ بوده برای اون کرو، پوینت بعدی برای کرو بعدی از یک جای دیگه باشه. اتفاقی که توی این موضوع میفته اینه که خب زمان کافی برای سرد شدن اون لایه حالا قبلی وجود داره و زمانی که قوس به وجود میاد، یک اون مساحتی از مدل رو شروع میکنه به ذوب کردن و دقیقا مثلا مثل پرتو لیزر نیست که یک نقطه مشخص رو ذوب کنه و متریال روی اون حالا رسوب داده بشه. و اتفاقی که میفته یه شعاعی رو شما به اصطلاح دارین افزایش دما ایجاد میکنید با قوس و خب عملا بحث خنککاری این موضوع خیلی حائز اهمیته. و نکته که هست شما میتونید بهتره که خب به صورت رندوم یا حالا یه سری تنظیمات دیگه هست که میاد مشخص میکنه که هر کرو از کجا شروع بشه که خب زمان کافی برای خنک شدن لایه قبلی وجود داشته باشه. و حالا مطابق شکل که مشاهده کنید
به این صورت. حتی شما میتونید حالا داخل یه سری تنظیمات وجود داره که نحوه شروع دیواره ها، نحوه شروع کرو ها رو بر حسب اولویتی که وجود داره تنظیم کنید. برای مثال الان اول اینجا اولویت اول با مثلا لاین های اینروال بود، بعد آوتروال اومد مدل سازی شد و میتونید برعکس باشه، یا مثلا اول این قسمت ها باشه یا بعدن مثلا حالا دیواره ها باشه، که اینا خیلی بسته به نوع طراحی و این تنظیماتی که داخل برنامه وجود داره میتونید ازش استفاده کنید. و نکته هم که وجود داره، خیلی از موارد به صورت پیشفرض و اون هوش مصنوعی برنامه نویسی شده و یه سری باگ ها داره که توی نسخه های معمولا سعی کنید نسخه های بروزش رو آپدیت های جدیدش رو نصب کنید که خب اون باگ ها و اون گزینه ها و دسترسی های بیشتری برای کنترل پرینتتون رو بهتون بده. همجور که مشاهده میکنید، ببینید الان نکته‌ای که اینجا وجود داره، اگه دقت کرده باشین، اینجا اتفاقی که افتاد اینه که شما جهت کرو، حالا اون مقطع دایره شکل رو که نگاه کنید، اینجا به انتهای کرو رسید و مجدد کرو بعدی رو، دیواره بعدی رو دقیقاً کنار همون دیواره شروع کرد و خب دقیقاً روی اون کرو قبلی دیگه اون فرصت خنک شدن رو نداره و تنش حرارتی دوش بالا میره، اون تولرانس ابعادی مدل به هم میخوره و سایر موارد دیگه که حالا به وجود میاد. ببینید الان یه نکته که هسته اینه که برای مثال اون عرض کروی که این قسمت شکل گرفت، اینه که این اوتر وال یا دیواره خارجیه یه بخشیش روی حالا دیواره داخلی داره ریخته میشه. اگه دقت کرده باشین به این نحوه حرکت، این موضوع نباید اتفاق بیفته و شما تنظیماتتون رو باید جوری در نظر بگیرید که دقیقاً دیواره خارجی با دیواره داخلی کنار هم دیگه ریخته بشه. و توی این موضوع، اگه که به همین نحو شما خروجی بگیرید و مدل سازی رو انجام بدید، باعث میشه که خب اگه که اون ضخامت مدلتون 7 میلیمتره، این جداره 7 میلیمتره، خیلی بیشتر از اون چیزی که باید باشه به اضافه اون تولرانس ابعادیتون. یعنی اگر مثلا قرار بوده این ضخامت 7/4 باشه، امکان داره مثلا 8 یا 8.5 به وجود بیاد و خیلی تولرانس ابعادی زیادی رو به شما میده. و در نهایت حالا این توضیحات کلی بود که شما باید داخل طراحی بررسی کنید. یه نکته دیگه هم که وجود داره، بحث طراحی خود اون مدل هست، بحث اون موارد و اون فضاهای خالی، طراحی فضاهای خالی، طراحی حالا اون تیکنس ها، عملا ضخامت ها، اون پوسته ها که داخل نرم افزار باید بهش دقت کنید. اینه که داخل دستگاه 3 محور مخصوصا به دلیل حالا نبود درجه آزادی کافی، شما مجبورید که طراحیتون به نحوی باشه که امکان مدل سازی با 3 محور رو داشته باشه. و بعضا برای مثال زمانی که مثلا شما باید زاویه ها رو در نظر بگیرید، برای مثال اگه قراره که این دیواره به این قسمت متصل بشه، شما نمیتونید همینجور یک مسیر عملا در راستای افق به این دیواره به صورت یک خط صاف، یه لاین
یک کرو صاف این دوتا دیواره رو به همدیگه متصل کنید. نیازه که این دیواره به اصطلاح با یه زاویه‌ای بالا بیاد، با یه حالا شکل هندسی بالا بیاد و به همدیگه متصل بشه که امکان حالا پرینت شدنش وجود داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی اگر که شما اینجا برای مثال با یه زاویه بیش از حد این دوتا مقطع رو به همدیگه متصل کنید، اتفاقی که میفته به اون لایه اولیه اون مقطع که میرسه، برای مثلا تو این قسمت ها هیچ قسمت یا مثلا ساپورتری زیر این مواد وجود نداره و باعث میشه که نازل یا عملا اون هد دستگاه بدون هیچ پشتوانه‌ای روی مثلا این قسمت جابجا بشه که خب باعث میشه حالا یک خطاهایی به وجود بیاد و اون دقیقا اون موادی که داخل طراحی شما لحاظ کردین اعمال نشه داخل قطعتون. و بهتره که مثلا با یه زاویه خیلی کم در حد مثلا 10 الی 15 درجه مثلا از این پایین شروع بشه اون مقطع یا اسکچ حالا خرپای شکل یا اون شکل هندسیتون به اصطلاح بازوی کمکی بخوایم در نظر بگیریم تا این بالاها ادامه پیدا کنه و به این صورت که دیگه نیاز نباشه شما این قسمت ساپورت گذاری کنید. و حالا یه بخش داره این قسمت ساپورت گذاریه که بعد بهش میپردازیم توی قسمت های بعد. اینه که بهتره که وجود نداشته باشه داخل مدل، چرا که بحث پرینت فلز هست و مدل سازی فلزی مد نظرمون هست. جدا کردن ساپورت از قطعه بسیار سخته و بعضی قسمت ها هم که خب امکان مانور وجود نداره به مراتب سخت‌تر میشه. بعد بهتره که داخل طراحی این موارد رعایت کنید که بعد به مشکل نخورید. خیلی ممنون که توی این قسمت هم با ما بودید و از جلسات بعد به موارد بیشتر و تنظیمات مربوط به نرم افزار میپردازیم. بدرود.